خب بسم الله الرحمن الرحیم. ما بحث از ما درباره مهدویت بود. مهدویت یعنی مطالب درباره امام زمان علیه السلام. واقعا یک بحث بسیار خوب و بحث بسیار مهم، خاصا در این زمان که بنا بر بعضی روایات را که بعضی روایات را علامات را که البته علامات امام زمان که بحث منی دی ریزن کامل نیه که امام ظهور کنه. ممکنه علامات پورا شونه، بعض امام زمان هم تشریف نیره. از اول به علامات که است ممکنه پورا نشنه، بعض امام زمان باید. مسئله شرایط ظهور است که شرایط را خدا چطور میده، حکمت پروردگار عالم چطور است. ما در خدمت شما حدیث معروف را که رسول گرامی اسلام گفته بود. این حدیث را اهل سنت هم گفته و شیعه هم گفته. خب چی بود؟ من مات یاد بگیرید دیگه. ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیه. کسی که انسان اگر مرد و معرفت امام زمان را یعنی درک نکرد، مرده مرگ جاهلیت. یعنی معنیش است که یعنی مرگ جاهلیت کسته، علت مرگ جاهلیت نبود معرفت امام زمان است. کسی که معرفت نبود مرگ جاهلیت است. ما باید او روزم گفتم که ما مرگ جاهلیت خود باید محفوظ بگیریم. مرگ جاهلیت چیه؟ قبل از اینکه بچونی بیسی معرفت را کم طولانیه، مرگ جاهلیت را بیایم روز کم بخوانی. مرگ جاهلیت که انسان یعنی جاهل بوره، حتی اگر انسان دانشمند، دانشور، دیسی، کمیشنر، پرایم منیستر، تیچر، پروفیسور، هر چی باشه، لیکن اگر معرفت امام زمان علیه السلام را حاصل نکرد، پس گویا و مرگش چیه؟ جاهلیه. از امام ششم پرسان ده خوب سوال که مرگ جاهلیت چیه؟ آیا جهل مطلق است جاهل؟ یعنی فل یعنی به اطلاق مثل که در جنگل افریقای کسانی اصلا هیچ چیز اطلاع نداره. این مرگ جاهلیت. امام ششم گفت نه، مرگ جاهلیت که است یک چیز است ازلال زله زواد است، یک کفر، یک نفاق. مرگ جاهلیت را امام آمد در سه چیز که است لیمیج کرد که ما باید توجه کنیم که سه چیز چیه. ازلال از زله گمراهیه. چی آقا؟ گمراهی. یعنی چی؟ توجه کنید بسیار مهمه. یعنی ای کدی نفاق که است فرق داره کدی کفر، کدی نفاق. گمراهی که است یک انسان ممکنه که اصلا قصور هم نداشته باشه. مثلا در جنگل افریقایی گمراه اصلا د امام رسایی داشته نیسته، دزی به صحایش رسایی داشته، تکنولوژی نبوده، هیچ چیز نیه که جنگل آمازون یا در جنگل هایی که شما ببینید چند هزار جزیره است در اندونزیا؟ 18000 جزیره ممکنه ونیشی. بعضیش که آدم خورای یا آمازون، جنگل آمازون که نیست بسیار وسیع که میشه بسیار افرادها رفته گم شده. این آدم خورا باشه، مخلوقات دیگه باشه، ما خبر نداریم. او گمراه است. رسایی در معرفت امام نرسیده در شیعه دیگه. یا کست یک گمراهی رو بعضی طرف میگه که بعضی کست زمینه را خودشی برای خود نمیخواه که هدایت پیدا کنه. یعنی خودشی بعضی از کارها مشغولات دنیا مونه که ازی مثلا امام حتی شیعه نسبت به امام لاپروا میشه. شما توخ کن آقا وقتی که اینان شما میتونی امام زمان علیه السلام که ظهور غیب پس پرده غیبت است، غیبت چی ماده در مجلس هم گفتم چیه؟ بریز مو شما عادی فول عادی شده. یعنی ما شما اگر اولاد از ما گم شونه، اگر بچه ما خدا نخواسته گم شونه، یا شما که اولادهای شما بعدش که در کویچه است یا مثلا گوی سفر موره یا ما خود متا چقدر نگران هستم طرف اولاد خو ای کشته مرا کاش که باید یا کاش که ما بورم
هر کس نمیخواد اول چرا نسبت به تو لاپروایی یک نه تو هیجان است وقتی که هیجان بود تو بری کارهای خو کیس خو ویزی خو تیکیت خو یا برو کارها انجام بدی پیسه را حتی کمایی مونی برای زی که یار چقدر مخره انسان به تنهایی پیسه را برای کی چمونه برای اولاد خو حتی که شی دور است یک کنسرن در نسبت به اولاد خو یا خانم شیا کس یعنی مو متاسفانه نسبت به غیبت امام زمان صلی الله علیه و از بس که تعلقات که مشابه گفتیم که رای مرز ولی خدا دور مونه تعلقات قدر زیاد شده ریلیشن توجهی مو نسبت به کارهای دنیوی که مو رای مرز امام درو چی میشه جدا شده لذا این کیسه شد مهم گمراه هستی حتی شیعی چون معرفت امام زمان بر حسب و نسب نیه فقط که ما روز گفتم حسب و نسب اون حسب و نسب بسیار مقدمش است معرفت وقتی که ما بیان مونم که از مرگ جاهلیت بچا کنیم یعنی شناخت یعنی چی یعنی تو توجه که شناخت یعنی که مرا امام از گمراهی و از شبهه ها مرا محزون بیله محفوظ کسته بیله در عربی میگه مسون بیله بچاو کنه تو سیف می از شبهات یک دو مرگ جاهلیت اگر میخوای بچاو اگر معرفت امام نبود کفر خبر چیه یعنی قصدن انکار مثل کافر ما نمیخوایم امام من مارشیزم است او روزم که در مجلس هم گفتم وقتی که تو از ولی خدا دور شدی عیسی تو میشی زمینه توبه ختم میشه زمینه توبه که ختم شد انسان میشه زمینه کافر میشه شیعه یکی اساسی امام زمان انکار مونه امام زمان که انکار کرد میشه در بدبخت در نظر اسمو بدبخت در نظر اسلام بدبخت است در نظر خود ممکنه او صحیح باشه من یک تو بنده خدا هم دیگه تامنی که آقای کریمی میشناسه باز یعنی ویدیو میده سریام مگه مازینام سریام که مگه باید ما کلاب مورم منی ویدیو میده مردم تایش مردم ها خنده منه دیده چیه اوست از ولی خدا تعلقات دنیا قدر شیر قدیمان فاصله انداخت که رای جدا شده امروز در سریام مگه ما اینی کارار کنم لذا کفر مرگ جاهلیت اگر معرفت نبود تو در کفر مبتلا میشی انکار منی صریح انکار منی و این بازم خطرناک است چی کنی انکار کنی صاف دوریه خونی پس پیشوی که سلام آقای ابراهیم شاه ستوری خوبی بخیر تیک تاکی آقا کرام دا پس کشی او یاریتر همی قصد کنم نه کم سے کم این ما این روی ما آرچ زبان ما ام دل ما است انکار مونه لیکن خطرناکترش چیه نفاق معرفت امام زمان که نبود انسان در نفاق گرفتار السلام علیک یا صاحب العصر والزمان خوب زبردست قشنگ خوشنمایی مگه لیکن امام را نمیخواه مثلا در نماز جماعت بی ساده میشه مگه سلام علیکم در دل خدا شرست تو نجات بده زیه باور کو خدا شرست تو نجات در دل خودم که از ما چون بده این مگه نفاق و معرفت امام زمان علیه السلام از این سه بدبختی انسان را کسته محفوظ نیه مرگ جاهلیت نیه که ما خبر ندارم از هیستوری اف امام زمان علیه السلام فقط خبر باشم مرگ جاهلیت اینه که تو نابود رفتی از دنیا تو بدبخت رفتی از دنیا و تو از مسئله کفر گرفتار نفاق گرفتار شده در مشکل کفر کسته گرفتار شده عزیزم این باید توجه بدیم لذا این بسیار مهمه که ما اینزی سه چیز ضلالت گمراهی و کفر و مثلا نفاق خود محفوظ بینیم جایی شد یک قطرم درباره انسانی کامل بکنیم معرفت امام زمان علیه السلام که خود امام است مگه امام باید ما بفهمیم امام که دیگه یکی از نشانی های امام توجه یکی از نشانی های امام انسان کامل بودن امام است ما باید بفهمید در مرحله اول فرست استیپ که امام زمان علیه السلام انسان چیه؟ بگیم زور بگیم که خوش نه انسانی کامل امام the first step al second step شما در ذهنشم سوال اومد یا نه که خب انسان کامل کیه؟ بالکل
یه سوال ما اصلا خیلی مهمه که انسانی کامل چی است. ما باید اینجا ما میخوایم در خدمت شما بگویم انسانی کامل که امام را اگر میخوای بفهمی در فرست استپ ما باید بفهمیم که انسانی کامل ام پوره و کیه امام ها هسته معصومین علیه السلام هسته. او خالی میخواد بفهمیم که وقتی که ما انسانی کامل رو که میگوش بود تجسم کن تصور کن ایمیجن کن که انسانی کامل مانند مثال میزنه بته از باب میزنه که دمونی کانتست کسته 9 نفر بال شده بادی بیلدینگ یک شمای ترد یک شمای سیکند یک شمای فرست یک شمای پوره چمپیون که اونم کتا گولد مدال میده شده او باید نک شی باید دورسیای شی باید فورام شی باید کسته لور شی تمامی باید استامیک شی که میگی چی اونای شی تمام باید برابر باشه خط چه مرتبه از قطو یعنی اون موقع کسته تو کسته چمپیون شدی. پس وقتی ما انسانی کامل میگم معنیش چیه؟ معنیش که تمام خوبیا در منیزی فرد موجوده و او تمام خوبیا از کجا آمده؟ این مهمه و این درست آقا اینجا کم بیس کسی عرفانی میشه. از جواب ببخشی یعنی انسانی کامل ببخشی پیامبران گفتم میشه نه؟ اینا رو میگم امیر میخوای امیر بگم اینا وقتی که ما انسانی کامل میگم انسانی کامل مراتب در از خود خو اگر در تقریر توجه کرده باشین که حضرت موسی که حضرت خضر چیکار کرده بشی ملاقات کرد. حضرت موسی که حضرت خضر که وقت ملاقات کرد بعضی اسرار الهی حضرت خضر خبر بود حضرت موسی خبر نبود. وقتی که نبود اربشی حضرت موسی برداشت نتونست راه جدا شد از ولی خدا. لذا انسانی کامل مراتب داره. اولیاء پیامبرها تمام پیامبران اینا تمامش کس انسانی کامله لیکن از خود مراتب داره. مثلا سلمان فارسی که در ابوذر غفاری خو یاردو خو نزدیکترین افراد بود که اهل بیت بود لیکن باور کن که بعضی علما میگن اگر ابوذر ایمانی بعض رازهای سلمان فارسی خبر بود سلمان فارسی کافر مفهمی هر دوی شکسته نزدیک است ابوذر هم مقصصه. مثلا یکش در 8 درجه ایمان میرسه یه سوال است تو جواب شی دیگه ایش در 10 درجه ایمان مثلا 2 درجه فرق داره. اگر ابوذر خبر میشد که در دلی در ذهن سلمان فارسی چی است میگفت سلمان فارسی کافر. در نجف هم میتر بود فرزند امام خمینی که بود سید مصطفی بود که شهید کچره وقتی از کوزه او مخورد بعضی از علما از کوزه او نمیخورد گفتی کوزه نجیسه دیگه یا مثلا عرفا تو منی اشعارای خو بسیار عجیب تشبیهات میده. امام خمینی میگه من با خالیله بدای دوست گرفتار شدم. خالیله کیه چیه این تمام عاشقیه تمام مسائلی محبت داره کنه تشبیه میده دیگه. لذا ما انسانی کامل میگه مراتب داره. خب انسانی کامل مراتب داره. مثلا مثال میزنی حضرت ایوب مصیبت‌ها بریش ماست که مشهور است از مصیبت‌ها و گرفتاری‌هایش بدبختی‌هایش بریش ما بلاها آمد امتحان لیکن کدی حضرت مشکلات کربلا چیه؟ امام حسین زمین تا آسمان فرق است. حضرت ایوب وقتی که مردم نیش زد چیره گفت تو پیامبر خدا اطلاعی تهتم حضرت ایوب دل شکسته نازرده شد از خدا گیله کرد که بس. لیکن حضرت امام حسین علیه السلام در آخرین لمحات درو چی میگه سوراخ شده بدن چین طرف تیر شده درون از من جنازه که موبره سور از من زوجنا دروی هوا کستم میگه مولق انتر او تیرا نمیشه وقتی در زمین کی موره بس کی زیاد موره امو تیرها که در جان شوزو بوده گلگیده بوده اونای کرده پیوست میشه این از بیزو بیش بر میشه و خو بسیار چیزی مثلا یک مصیبت از زهرا ما شو بخیدل مثلا نخوندم مثلا از زهرا کسم میگه که توغمونه آخری علم ها چی هم آخراشی فقط پوست مانده بوده پوست هم که ایتم که استفادهش بسیار لاغر شده بوده یگو کسی که تو میگه میگه نه ایو آدم نیه دمونه 90 روز میقص روز از زهرا کسته بدنش بسیار پوست نیست لیکن مگه از زهرا
از بست که پهلوایشی و سینهشی درک میکرد اما قبرغایشی که میده کرده بود بس لیایشی مثلا یا آقا بهتر مفهمه او زمان خود نبود که پتی کنه شده مگه از زهرا علیه السلام علیها خواو نمیتونست یعنی ایلا بیخ اگر میکردم درک میکرد ایلا بیخم درک میکرد مگه روایات است که از زهرا ششتکنی یک لحظه خواو میکرد سر خود دیوال میشت لیکن لب شکایت را باز نکرد حضرت ایوب کت مو از اینجا مفهمی بزرگی خاندانی اهل بیت را مفهمی چقدر اینا کسته عظیم بوده یا امام حسین علیه السلام گفت بیش از زیاد نره در آخرین لمحات ای ذکر الهی بسیار ای ذکر الهی یعنی اسماء اعظم است لا حول ولا قوة الا بالله یر میخواد لب رواز نکت برای شکایت خب بابا ما خود ما بعض اوقات سوچ می‌کنم ما خود خیالات تو کنم روایت تو کنم کارات تو کنم یا قدر کار نمیشه سنگ کار بر دنیا خبر کن بابا بیشی تا مصیبت ها کجا هست مصیبت های عظیم که استمانده لذا این چیز کریمی جان او پیامبران انسانی کامله لیکن مراتب داره صحیح شد خب علی یک قطره بس ما بگم بس ختم زیاد کست امروز چون که ما میگم بزم تموم نه انسانی کامل کیه او روز گفتم دیر شو یک اشاره دادم که شما این چی آقا آینه خدا کسته توجه کنی کم ذره دقیقه دیگه مطلب معنیش مطلب آسانه لیکن رفتن دشی کم سخته الله کسته تمام خوبیا مرکز شیه مرکزی خوبیا تمام خدایه خوبیا از خدا چکار شده جلقه کده دیگه خدا توجه خدا این تمام خوبیای خود که است میخواسته بوده منی یک انسان توخ کنه مشاهده کنه خدا یک آینه قرار داده آلی میخواه جمال از خود منی یک انسان توخ کنه خوبیای تمام خوره که ما گفته اینیرت انداخت خدا میخواه صفاتی از خود خوره منی امام زمان توخ کنه منی امام حسین توخ کنه منی رسول خدا توخ کنه تمام خوبیای لذا مگه انسانی کامل مظهر اسم الله است مظهر اسم الله یعنی چی مظهر این ظهور کرده جایی که جای مظهر اسم مفعوله جایی که اسم خدا در اون چیز ظهور کرده خدا خودشی جسم نیه دیگه نه لیکن طاقت و قدرت و علم و خوبیای خود کسته دمنه یک وجود خارجی مثال که طور پر البته این مثال است انداخته و او انسان کامله انسانی کامل است انسانی کامل کسی سبا میگم که انسانی کامل دو چیز کسته داره دو چیز داره انسانی کامل دو مرتبه یعنی یا دو قسم داره یکشی نبوته یکشی چیه ولایت نبوت که مومگی رسول خدایه ام نبوت داره ام ولایت داره رسول خدا لیکن وقتی که فوت منه نبوت ختم میشه رابطهش که انسان ها ختم میشه لیکن ولایت که است که انسانی کامل است باید استمرار داشته باشه تو بی کنچنیو باشه که او از طریق کیه این است لذا خدا میخواه خدا علمای مگم یعنی وجود مسئله وجودیه خدا اینجا وجود کسته داده اینجا رسیده انسانی کامل کسته اهل بیت همین 14 معصومین کسته از بعد مثلا پیامبران از بعد علما از بعد هر کس حساب شده علی تو ظرفیت تو است که چقدر کسته واپس خود میرسندنی میشه اینجا مثلا میگه که سلمان من اهل البیت یا علما و امتی افضل من انبیاء بنی اسرائیل بعض از علما از بنی اسرائیل که انبیاء شم چیه میشه افضل علما مسئلهش مذاق نیه در روایت است البته ما طالب علم علمای ترسته که هر لحظه ای که در قم یا در نجف که آرجه که درس میخوانه اصلا علما پایخ در زمین نمیره علما
هر وقت که رفته بره علم حاصل کردو فرشته ها که استم گفت پایه کنی اصول کافیه پرهای پرواز من اینا بره پرهای از نهرام مورا در نزد پروردگار علم اینقدر احترام داره دیگه اینی رو باز ما که کم دیگه واز منم انشالله و تو همونی که دمنی انسانی کامل مو چقدر که امام را متوجه میشی بفهمی که انسانی کامل چیه این از خود عزیزان من اثرات داره امپکت داره یک گود ریزالت داره که من زندگی های فردی و اجتماعی مو بسیار پرنشاط زندگی مو را حاصل میشه از اون بعد آقا تو را گفته امام سجاد پلیسر که ما باشم یا قرآن باشه دعا باشه دیگه کسته هیچ کس نشون دیریز کس بریز میگو فرقی نداره یک صلوات بخوان